خیلی وقتا شنیدیم و میشنویم که آدمیزاد به امید زنده است. امیدت از دست نده. پایان شب سیاه و اینجور حرفا. اما ته دلمون یه صدایی میگه که شایدم نه. امید واقعا چه دردی از من دوا میکنه. وقتی روزای سختی رو میگذرونیم، هم کسایی که سعی میکنن امید بدن صداشون بلندتر میشه، همون تردیدی که ته دلمون داریم. مثل همین ایام جنگ اخیر. ما ایرانی‌ها روزای سختی رو داریم میگذرونیم. چه کسایی که داخل ایرانن، چه اونایی که خارجن. هر کدوم به یک شکلی نگرانی‌ها و ترس‌های مختلفی رو داریم تجربه می‌کنیم. خودآگاه و ناخودآگاه مدام به آینده فکر می‌کنیم. بعضیا اخبار رو دنبال می‌کنن و تحلیل می‌کنن. بعضیا تحلیل‌ها رو می‌خونن و با دوستاشون درباره اونا بحث می‌کنن. ماجرای این جنگ آخرش چی میشه؟ ایران چه شکلی میشه؟ زندگی من، زندگی همه ما چطور میشه؟ و همه انگار دنبال یه نقطه امیدواری هستیم. اما اون صدای قرقروی درونمون انگار میگه یه چیزایی رو نباید فراموش بکنیم. من عباس سیدینم. به یوتیوب پرسه خوش اومدید. درس‌هایی تو زندگی هست که نمیشه توی یک اتاق روشن و پرنور یادشون گرفت. توی یه خونه امن و آروم با گفتگوها و گپای دوستانه. ظاهراً یک حقایقی درباره زندگی هست. یه چیزهایی درباره طبیعت بشر، درباره خود ما که فقط وقتی میتونیم یاد بگیریم، فقط وقتی چشممون بهشون باز میشه که زمین سفت محکم زیر پامون شروع میکنه به لرزیدن. وقتی که انگار برهنه شدیم و دست خالی با اون چیزی که هستیم روبرو میشیم، با اون چیزی که واقعیته. وقتی بیماری سخت از راه میرسه، وقتی عزیزمون از ما دور میشه یا اون رو از دست میدیم، وقتی تلاش هامون برای ساختن زندگی آروم کوچیک باد هوا میشه. انگار یکی داره به همون یه چیزایی میگه. اینکه من چقدر ضعیفم، اونا چقدر پرقدرتن. من چقدر کوچیکم، اونا چقدر بزرگن. من فانیم. من ترس دارم و مشابه اینا. اینا درسای خوشایندی نیست، شیرین نیست، لذت بخش نیست. از اینا شعارای امیدوارانه در نمیاد. اما چیزای عمیق‌تری تو این درس‌ها هست. حقیقت این که واقعاً چه چیزی ما آدم‌ها رو زنده نگه می‌داره، اونم وقتی سقوط کردیم تو تاریکی. چیزایی رو از دست میدیم که دوستشون داریم، برامون ارزش دارن یا ازشون لذت میبریم. گاهی با یه بیماری، گاهی با دلشکستگی و فقدان، گاهی هم با بیپولی و ورشکستگی. برای خودمون یا برای عزیزترین و نزدیکترین کسامون. یا مثل جنگ. اینا درس‌های تاریکی هن. یکی از این درس‌ها اینه که امید رو رها کن. امید واهی میتونه حتی از ناامیدی هم خطرناکتر باشه. معمولاً خلاف اینو میشنویم. معمولاً به ما میگن که امیدتو از دست نده. آدمیزاد به امید زنده است. و بله، شاید هم گاهی این حرفا درست باشه. یاد فیلم 127 ساعت دنی بویل افتادم. تو اون فیلم شخصیت اصلی یه ورزشکار و ماجراجو بود که توی یه حادثه‌ای یه جای پرت و دوری گیر افتاد. دستش بین دو تا سنگ بزرگ گیر کرد. تو اون 127 ساعت این آدم به چه چیزایی فکر کرد؟ چه امیدهایی داشت؟ همه ما دستمون زیر سنگ آسیاب زندگیه. زمانمون هم محدوده. اما بعضی وقتا این وضعیت خیلی واضح‌تر یا شدیدتر میشه. وقت کمی داریم که بیماری سختی رو درمان بکنیم. وقت کمی داریم تا یه رابطه دوستانه یا عاشقانه مهم رو نجات بدیم یا از دست بدیم. وقت کمی داریم که جلوی از بین رفتن سرمایه‌های مالی و کاریمون بگیریم. باید بجنبیم، انتخاب کنیم، تصمیم بگیریم. از یه چیزایی بگذریم تا یه چیزای دیگر رو حفظ کنیم. امید اینجا چه کاره است؟ چه نوع امیدی به درد میخوره؟ یه نوعی از امید هست که روح آدمیزاد رو قوی‌تر میکنه. یه امید عمیق که شاید حتی اسمشو نمیشه امید بذاریم. بیشتر به نظرمون تحمل یا مقاومت میرسه یا جون سخت بودن. اما یه نوع دیگه‌ای از امیدم هست که مثل سمه. امیدی که نمیذاره چشممون واقعیت‌ها رو واضح ببینه. امیدی که ما رو میندازه تو توهم و دست و پامون رو میبنده. امیدی که مانع میشه عمل بکنیم. اون عملی که توی اون لحظه لازمه. تو عمق تاریکی‌ها وقتی زندگی دونه به دونه زرق و برقاشو از دست داده، وقتی قدم به قدم از خونه آشنا، از روزای معمولمون دور شدیم، گاهی هم حالا نه قدم به قدم، توی یک لحظه، این نوع امید میتونه مرگبار باشه. الکساندر سولژنتسین، یکی از بزرگان ادبیات روسیه، سالهای زیادی توی زندانهای شوروی توی گولاگ زندانی بود. مبتلا شد به سرطان. بعد از اینکه از زندان آزاد شدم توی تبعید داخلی بود. بعد از آزاد شدنش یکی از کارهاش نوشتن مجمع الجزایر گولاگ بود که بابتش ناچار شد از شوروی بره بیرون و حتی شهروندی شوروی رو ازش سلب کردن.
سولژنتسین تو مجمع الجزایر گولاگ درباره اولین روزهای زندانی شدنش می‌نویسه. میگه که چقدر زود برامون روشن شد که همه اون رؤیاهای شیرین و امیدهای کاذبی که روزهای اول بازداشت شدن داشتیم و پشتمون بهشون گرم بود، نه فقط حواسمون رو از موضوع اصلی پرت می‌کردن، بلکه اون امید اصلا خودش بدترین نوع زندان بود. امید مانع میشد که ببینیم همین حالا همینجا چه کار باید بکنیم. امید باعث میشد همون توان محدودی رو که داریم هدر بدیم. سولژنتسین میگه بیشتر از همه بزرگترین معلم ما زمان بود. حتی به کندذهن‌ترین شاگردان هم یاد میداد که هیچ جایگزینی برای واقعیت نیست. هر فکر و خیالی که داشته باشی، هر ایده و برنامه‌ای، هر توانایی و مهارتی، هر چی، اینا فقط وقتی به کار میاد که با واقعیت روبرو بشی. سولژنتسین از تجربه بازداشت شدن و بازجویی شدنش می‌نویسه. از اینکه فرستادنش به کمپ‌های مرگبار شوروی، به گولاگ. تو روزهای اول بازداشت میگه که زندانیا با تمام وجود چنگ می‌زدن به امیدهای واهی. مثلا به خودشون میگفتن که حتما اشتباهی شده، مطمئنم حالا بالاخره یکی منو نجات میده، حقیقت روشن میشه، زودی آزاد میشم، بالاخره یک کسی به داد من میرسه. و با اینا به صورت ناخودآگاه به خودشون آرامش میدادن. اما اینا امیدهای مسموم بودن. سولژنتسین میگه اینا روحیه آدم رو ضعیف میکنه، نمیذاره تو زودتر با واقعیت جدید آشنا بشی، باعث میشه زندانی کور باشه، نتونه ببینه که توی این شرایط جدید بهترین کاری که میتونه بکنه چیه. نمیذاره که اون روشنبینی، اون تصمیم درونی عمیق به بقا اتفاق بیفته. نمیذاره زندانی بفهمه که واقعاً، این کلمه مهمه، واقعاً در برابر واقعیت چه کار میتونم بکنم. اونایی که به امیدهای واهی میچسبن و حاضر نیستن اون امیدها رو رها بکنن، همون مقدار توان درونی خودشون رو تو خیالات هدر میدن. اما کسایی که اون امیدهای واهی رو رها میکنن، کسایی که با واقعیت روبرو میشن، هر چقدرم که تلخ باشه، کم کم یه نوع قدرت تازه‌ای پیدا میکنن. به تدریج دیگه نمیپرسن چرا من. این یکی از سخت‌ترین و آزاردهنده‌ترین سوال هاست. سوالی که به قول سولژنتسین میلیون‌ها بار موقع بازداشت تو شوروی پرسیده شده، اما هنوزم هیچ جوابی نداره. اونا دیگه خیال پردازی نمی‌کنن که بالاخره یه کسی نجاتمون میده. به اطرافشون نگاه میکنن و میپرسن من چه کار میتونم بکنم؟ الان اینجا چه چیزی در کنترل منه؟ کار درست برای امروز چیه؟ این حرفا فقط درباره شوروی یا درباره زندان و اردوگاه کار اجباری نیست. توی هر زندگی ممکنه ما توی خیالات گیر بیفتیم، تو امیدهای واهی که بالاخره یه اتفاق جادویی میفته، بالاخره یکی منو نجات میده، اگه فقط صبر کنم شرایط بهتر میشه. و در تمام این مدت زندگی داره میگذره، زمان داره هدر میره و انتخابایی که پیش رومون بوده از دستمون میره. تو مقیاس کوچیک‌تر شاید میشه به یه کسی فکر کرد که توی رابطه عاطفی یا یه ازدواجی مونده که سالهاست مرده و هی به خودش میگه که همسر من، پارتنر من بالاخره تغییر میکنه، اوضاع دوباره برمیگرده به اون روزای خوب قدیم. یا به کسی که توی شغل و کاری مونده که داره روحش رو میجو و میخوره، اما به خودش میگه که وضعیت درست میشه، فقط باید صبر کنم. تو هر کدوم از این موقعیت‌ها امید تبدیل به زندون میشه. نه امیدی که دست به عمل میزنه، بلکه امیدی که منتظر میمونه. نه امیدی که خیلی روشن و واضح واقعیت رو با اون چهره همیشه عبوس و تلخ و بی‌ترحمش میبینه، بلکه امیدی که چشماش رو میبنده. سولژنتسین میگه زمان بزرگترین معلمه. حتی به کندذهن‌ترین شاگردا هم یاد میده که هیچ چیزی جایگزین واقعیت نمیشه. اما لازمه که همیشه انقدر کندذهن باشیم و دیر یاد بگیریم. لازمه که زمان زیادی رو صبر کنیم و از دست بدیم تا بالاخره چشممون به واقعیت باز بشه. ویکتور فرانکل، نویسنده انسان در جستجوی معنا، از اردوگاه‌های مرگ آلمان نازی جون به در برده بود. اونم از دل اون هول و وحشت به یک حقایق مشابهی اشاره میکنه. فرانکل میگه بارها دیدم که وقتی یه زندانی همه امیدش رو به این میبست که تا یه تاریخی یا یه موعدی آزاد میشه، یا به یه چیزی که بالاخره اتفاق نمیافتاد، امیدش خورد میشد و در نتیجه اون آدم به صورت کامل فرو میریخت. مثلا زندانی هی به خودش و ته ذهنش میگه که این وضعیت نهایتاً چند هفته ادامه داره، این زندان، این جنگ، این بیماری دیگه ما دیگه تمومه، تا اول سال تمومه، مثل کووید، تابستون که بشه تمومه. فرانکل میگه که مشکل از خود امید نبود، از این بود که این امید خشک و غیر واقع بینانه بود، امیدی که به یه خیال بسته شده بود. کلید نجات این نیست که منتظر تغییر بمونیم،
بلکه کلید این بود که حتی در درون خود رنج معنا رو پیدا بکنیم، در مواجه شدن با اون چیزی که در واقع هست، تو عمل کردن در لحظه حاضر. این نگاه و بصیرتی که فرانکل پیدا کرد پایه‌ای شد برای کل فلسفه زندگی و کاریش. این مواجه شدن با واقعیت. این که از خیال دست بکشیم به معنی تسلیم شدن نیست. این فقط روشنبینیه. وقتی واقعیت رو بپذیریم که تازه روح آدم میتونه واقعا آزاد بشه، اونم حتی تو جایی و وقتی که همه چیزهای دیگر از آدم گرفتن. هممون بالاخره دیدیم که تو مواقع فقدان، تو لحظه‌های شکست، تو ایامی مثل این روزا که همه چیز نامطمئن و ناپایداره، ذهن آدم چطور شروع میکنه به بافتن خیالای تو در تو و طولانی. اینکه فردا چطوری قراره بهتر از امروز بشه، چطوری وضعیت قراره تغییر کنه، دیگران قراره چه کار بکنن و تو همه این مدت کار واقعی، اون کار در لحظه انجام نشده باقی میمونه. حالا به کار واقعی هم میرسیم. پریمو لوی نویسنده و شیمیدان ایتالیایی، اونم تو آشویتس بوده و از اونجا نجات پیدا کرده. لوی یه کتابی داره به اسم نجات در آشویتس که به اسم اگر این نیز انسان هستم ترجمه شده. لوی می‌نویسه که توی این سفر دیر یا زود این توهم محو میشه که سرنوشت من متفاوت و خاص‌تر از بقیه است. برای زنده موندن باید یاد بگیریم که از این توهم دور بشیم. این هم نکته مهمیه. لوی میگه وقتی تازه واردا به آشویتس میرسیدند، اغلبشون تصورش این بود که، البته تو اون اول کار، تصورشون این بود که بالاخره به یک شکلی نجات پیدا میکنن. اون اتفاق تلخ و سیاه نهایی برای من قرار نیست اتفاق بیفته. اینکه سرنوشت با من مهربونه. من نقش اول فیلمم. لوی اما میگه که این تله است. برای بقا پیدا کردن باید این خیال رو رها کنیم. زندانی‌ها باید واقعیت تیره و مرگبار جایی که توش بودن رو میپذیرفتن. لوی میگه چیزی که زندانی‌ها رو میکشت ناامیدی نبود، بلکه به قول اون امیدی بود که دیگه نمیشد حفظش کرد. امیدی که خرد شدنش در برابر واقعیت تبدیل میشد به یک شکنجه غیر قابل تحمل. تو وجود آدمیزاد یه چیزی هست علیه این حرفا، علیه این درس‌ها. جوش میزنه، غر میزنه، نمیخواد اینا رو بپذیره. هر کدوم از ما میخوایم باور کنیم که با بقیه فرق داریم. دوست داریم باور بکنیم که اون قانونی که به همه حکم کرده به ما کارگر نیست. میخوایم باور بکنیم که قصه ما درازتر از بقیه است. با بقیه فرق داره. گاهی هم آره ما استثنا میشیم. بعضی وقتا واقعا قصه ما از بقیه متفاوت میشه. اما وقتی بقای خودمون رو به این گره میزنیم که ما استثنایی هستیم، خودمون رو در معرض یک خطر مرگباری قرار میدیم. آرامشمون رو به چیزایی مشروط میکنیم که دست ما نیستن. میگن آدم خردمند به بهترین نتیجه امید داره و برای بدترین اتفاق آماده میشه. آدم خردمند تو لحظه حاضر عمل میکنه، اما در برابر آینده هم پذیراست. آدم خردمند ثبات و پایداری درونیش رو به رویدادهای بیرونی گره نمیزنه. خب من یه ایرانیم. سال 1404، بیشتر از 100 سال بعد از مشروطه، نزدیک به 50 سال بعد از ماجرای 57، 40 سال بعد از جنگ ایران و عراق و تا همین چند روز پیش کشورم هم درگیر جنگ بوده. اون روزا زیاد دیدیم و شنیدیم. بعضیا خونه و زندگیشون رو رها کردن، رفتن یه جای امن‌تری. بعضیا هم تصمیم گرفتن سر جاشون بمونن. حداقل من نمیتونم بگم کدوم تصمیم درسته و فکرم نمی‌کنم کس دیگه‌ای بتونه. هر کسی خودش باید تصمیم بگیره. هر کسی هم یک نظری نسبت به وضعیت این روزا داره. یه عده فکر میکنن که این درگیری نمیتونه زیاد ادامه پیدا بکنه. چنین میشه، چنان میشه. اما کمتر انگار به این فکر میکنن که هدف من، نه هدف جامعه، نه ملت بزرگوار و سلحشور ایران، هدف من چیه و برای این هدف من چه کار میتونم بکنم. کمتر به این فکر میکنن، شاید چون احساس میکنن که حق من این نبود. چرا باید توی این دوره و این جغرافیا باشم؟ یا اینکه امیدوارن، انواع امیدهای متناقض و متضاد دارن. آینده برای ملت ما روشنه. همه چی درست میشه اگه فلان اتفاق بیفته یا بهمان تصمیم گرفته بشه. اما این امیدها میتونه کمکی بکنه؟ سولژنیتسین یه جای دیگه از مجمع الجزایر مینویسه که ای زندان، خدا رو شکر که تو زندگی من بودی. خب این یعنی چی؟ چطور کسی ممکنه از رنج کشیدنش احساس خوبی بکنه؟ تو جهنم بودن چه جای شکرگزاری داره؟ اما این حرفو میشه اینجوری فهمید که زندان به سولژنیتسین یه چیزایی یاد داده بود که انگار طور دیگه‌ای نتونسته بود یاد بگیره. زندان هر چیز دروغی دیگه‌ای رو از زندگیش حذف کرده بود. بهش نشون داده بود که چه چیزی واقعاً مهمه. از طرف دیگه بهش نشون داده بود که چقدر خودش قدرتمنده.
قدرتی داره که خودش از اون بیخبر بوده. زندان باعث شده بود که به معنای عمیقی انسان‌تر بشه. سولژنیتسین تعریف میکنه که چطور تمام زندگی خودش رو مرور میکرد و به دنبال این میگشت که کدوم لحظه من کاری کردم که درست نبود و یه قدم، یه لحظه، یه ذره من رو به این وضعیت سختی که توش هستم نزدیک کرده. نه اینکه همه چی تقصیر منه. یکی مثل سولژنیتسین خیلی راحت میتونست بگه که این دستگاه عظیم و هیولایی شوروی همه زندگی منو بلعیده و هر اتفاقی که برای من افتاده تقصیر اونه. این حرف اصلا هم حرف بیراهی نیست، خیلی هم درسته. اما این هم هست که من عباس یا تویی که این ویدیو رو میبینی، من به معنای فرد چی کار میتونم بکنم؟ یه بار یکی از دوستام امیر منصور که کانال یوتیوب داره به اسم اسکپتیک هجهاگ که لینکش رو تو توضیحات میذارم، داشتم با امیر منصور حرف میزدم. به یه تشبیه خیلی خوبی کرد. گفت ما آدما مثل کسی هستیم که توی قایق کوچیک وسط اقیانوس طوفانیه و فقط یه دونه قاشق دستشه که به جای پارو ازش استفاده بکنه. این یه دونه قاشق تو اقیانوس اصلا چه تأثیری داره؟ اصلا مگه هر کدوم از ما از دستمون چه کاری برمیاد؟ این تصور غلطی نیست، اما کسی مثل سولژنیتسین میگه وقتی همون یه دونه قاشق دست توئه باید ازش استفاده کنی. تصویری که امیر منصور گفت خیلی درسته، ولی شاید یه نکته کم داره. وسط اون اقیانوس طوفانی هر کدوم ما توی یه قایق کوچیکیم و با یه قاشق فسقلی. اما تو اون اقیانوس فقط ما نیستیم. دور و بر ما پر از قایقای کوچیک دیگه، تو هر کدومش توش یه نفر نشسته با یه قاشق کوچیک. هر کدوم ما توی یه اقیانوس جداگانه نیستیم، هممون با هم توی اقیانوسیم. البته هر کسی هم که به دل تاریکی میره مثل سولژنیتسین یا فرانکل یا لوی با یک چنان خردی بر نمیگرده. هر کسی که رنجی میکشه یا به قول دیوید بروکس تو کتاب کوه دوم در دره رنج میفته، توی اون رنج نمیتونه معنای زندگیشو پیدا بکنه. بعضیا، در واقع خیلیا، توی اون دره تلف میشن. واقعیت نابودشون میکنه. بعضیا هم تلخ و انتقامجو و کینه‌ای میشن. اما کسایی که موفق میشن اغلبشون با یه بیان عمیق‌تری حرف میزنن. نه از خود درد و رنجی که کشیدن، بلکه از چیزی که اون رنج بهشون یاد داده. منظوری نیست که رنج کشیدن رو رمانتیک و ارزشمند نشون بدیم یا بگیم که مثلا همه دردها هدف و معنایی دارن. رنج کشیدن واقعا هیچ فضیلتی نداره. بعضی رنج‌ها هم واقعا بی‌معنی‌ان. اما کسی که ناچار رنج ببره، و خب همه ما به صرفاً به دلیل زنده بودنمون ناچاریم که رنج ببریم. یه انتخابی داریم. انتخاب این که چطور با این رنج روبرو بشیم. با خرد یا با تلخی، با شجاعت یا با کینه. وقتی یاد بگیریم که بدون دلداری‌های الکی و بدون امید واهی از دل تاریکی عبور بکنیم، اون وقت تاریکی به معلم سختگیر ما تبدیل میشه. معلمی که خودمون انتخابش نکردیم، اما به هر حال یه درسایی به ما میده. همه اینا رو گفتم. منظور اینه که هیچ امیدی نیست. آره و نه. آره، هیچ امید خوشحال کننده یا آرامش بخشی در کار نیست. باز باید بگم، میگن آدمیزاد به امید زنده است، اما این به نظرم درست نیست. شاید بهتر باشه به جای امید بگیم آدمیزاد به هدف زنده است. هدف چیه؟ برای هر کدوم از ما توی این روزای سخت هدف چیه؟ هدف پیدا کردن مقصره؟ هدف نجات و بقاست؟ هدف انتقامه؟ هدف رسیدن به یه زندگی انسانی و با کرامته؟ چیه؟ هیچ کس نمیتونه به ما بگه که هدف چی باید باشه. معلمای بزرگی مثل سولژنیتسین میگن هر کسی خودش باید در درون خودش بگرده و ببینه چه چیزی هدفشه. کار سختی هم است. کنار زدن احساس قربانی بودن که خب همه ما همیشه حق داریم و همه ما قربانی هستیم. کنار زدن احساس انتقام که بابت خیلی چیزا هم حق داریم انتقام بگیریم. این انتخابیه که هر کدوم از ما روبرومون هست. تلخ و انتقامجو باشیم یا از اون طرف امیدوار باشیم، یا اینکه با سیاهی واقعیت روبرو بشیم و بپذیریم که توی این دنیا، توی همین دنیای کثیف آشفته پر از تنازع و پر از محدودیت باید زندگی کنیم. اونم زندگی که آخر کار احساس کنیم بودنمون بهتر از نبودنمون بوده. احساس کنیم که من چند سالی روی این زمین بودم، روی این تکه سنگ رو جابجا کردم و اگه من نبودم کس دیگه اونو بر نمی‌داشت. من برای یه نفر، چند نفر، خانواده‌ام، دوستام، همسایه‌هام، همشهریام، هموطنام یه لحظه‌ای مفید بودم. من تونستم به یه نفر یه جمله تسلی بخش بگم. تونستم درد یک نفر رو برای یه ساعتی کمتر کنم. من تونستم چیزی که یاد گرفتم و به یه نفر دیگه هم بگم. من تونستم یه روز دوستم رو که غمگین بود کنارش باشم و باعث شم تو کل تاریخ حیات
یه لحظه یه تیکه رنج کمتر شه. هدف چیه؟ امیدوار بودن اصلا کمکی به این هدف میکنه؟